فرزندای گوش کنید، اینجا یک چی از دو طرفی به هم مقابل سخت هستن که از این طرف میاد اینا حرامی بودن، اینا حرامی بودن، اینا بودن. این طرف میاد میگه که شما خیلی نگه این بوده اون بود. ببین اسلام وقتی اومد من حضرت عمر وقتی فتح کردن ایران گفتن که هر عائله رو دیده که با محرم خودش ازدواج کرد اونها رو جدا کنید، بس تمام، بین اون جدایی انداخت. لیکن نه اونها رو حرامی گفتن، نه اونها رو حد زدن، نه اونها رو مثلا برای این همچین جنایت معرفی کردن. گفتن این کار خطا بود، گذشت رفت. لیکن اسلام اومد دیگه این کارو تکرار نکنید. نه فرزنداشون حرامی گفتن، نه این. غیر از این مثلا خودی همون عربا مثلا نکاح‌های زیاد داشتن. حضرت عایشه در بخاری نقل میکنن که 20 نمود نکاح. یکی از نکاح مثلا یک مرد قوی پیکر میآوردن میگفتن که از تو نسل میگیریم باید که بازار ما هم خوب باشه. زنش میبرد با یک کسی دیگه میداد، با هم خوب میشد، اعضای فرزند قوی میگیرد به فکر خودش. یا اینکه مثلا 10 نفر میدارن با یک زن مثلا جماع میکردن بالای هم، یعنی که روزای گوناگون. بعد وقتی فرزند تولد کرد قرآن میپرستند از نام همون کسی به همون نام کسی غلط همون فرزند هم میشد. یا اینکه قیافه شناس میبردن، قیافه شناس میگفت این فرزند به تو مناسب، با فرزند به اون میدادن. یعنی این نمونه نکاحی باطل بود. لیکن وقتی پیامبر صلی الله علیه و آله اومدند، یعنی که اونها رو مثلا همون نکاحی که در جاهلیت بود پیامبر همون نکاح اقرار کردن، از نو نکاح نکردن صحابه رو. یعنی معنی چه دارد؟ اونها رو نمیتونیم بگیم که شما حرامی بودید، چون اینو همین نکاح فکر کرده میکردن. یک دومش این که این در بین عوام مردم په نبود. این فقط اون نخبه ها یا اون زیایایی که در زمانی که ساسانی و مثلا شاه بودن میکردن این کارا، هم خود پادشاهای اون زمان میکردن. مردم عوام یعنی که بسیار چیز بین عوام این چیز رایج نبود. مجدم بین خودمون موبد و همون حاکمای همون زمانه رواج داشت. بنابراین یعنی به انصافی است که وقتی بیایی اونها رو چی، یعنی که یک اکبر هم میشه به همین چیز محکوم کردن، این کاری مردانگی نیست.